تو این ویدیو می‌خوایم 100 تا خونه بسازیم و هدیه بدیم. هر خونه زندگی یه خانواده رو از این رو به اون رو میکنه. مثل این خانواده که برای خودشون خونه نداشتن و اصلا خبر ندارن که براشون یه خونه ساختیم. چشم بنداتون رو در بیارین و بچرخین. پشت سرتون میتونین خونه جدیدتون رو ببینین. نگاه کنین. نگاه کنین. من اصلا انتظاری واکنشی نداشتم. همیشه دلم می‌خواست بچه‌ها تخت 2 طبقه داشتم، نارضام رسیدم. این اولین خونه از 100 خونه‌ای که می‌خوایم هدیه بدیم. اولین با هر خونه‌ای که تو این ویدیو می‌سازیم داریم کیفیت زندگی خانواده‌هایی رو عوض می‌کنیم که جای امنی برای خودشون ندارن که بهش بگن خونه. و تو این ویدیو میلیون‌ها دلار فقط صرف ساختن این خونه‌ها کردیم، چون اینجا در جامائیکا بیشتر از 5 میلیون نفر هستن که در شرایط ناامنی که جونشون رو تهدید می‌کنه زندگی می‌کنن. مثل خانواده بعدی که خونه‌شون انقدر ناامن و بی‌ثباته که ممکنه هر لحظه روی سرشون خراب بشه. پس خودتون اینجا رو ساختین؟ بله. خودتون دستنا؟ بله، تخته و تمام موادی که اینجا میبینی خودم ما الان آوردم. بالای کوهیم، یعنی همه این وسایل رو تا بالای کوه خودتون آوردین؟ سرتون؟ بله. مطمئن بودیم که می‌خوایم برای این خانواده خونه بسازیم. پس به یه تعطیلات کوتاه مدت فرستادمشون که زمان کافی داشته باشیم که به همراه شریکمون براشون یه خونه جدید بسازیم. قراره ببینین خانواده‌ای که تو این خونه زندگی میکنه بیاد توی این خونه زندگی کنه. منتظرم ببینیم قیافشون چه شکلی میشه. وای خدا، چیزی که می‌بینین خونه جدیدتونه. سفری که رفتین در واقع ردگم کنی بود، برای که زمان کافی داشته باشیم براتون خونه جدید بسازیم. شما می‌خواید داخلش رو ببینین؟ خیلی خوب، بیاین داخلش رو ببینین. وای وای. متوجه شدیم که به وسایل جدید نیاز داریم. برای همین خونه جدیدتون رو کاملا مبله کردیم. علاوه بر برق، یه تانکر آب داریم که آب لوله کشی در اختیارتون میذاریم. برای 2 تا از بچه‌ها تخت 2 طبقه گذاشتیم توی این اتاق. اگه برین اون سر سالن میتونین اتاق خواب خودتون هم ببینین. تخت نوزادم گذاشتیم چون شنیدم که یه نوزادم چرا داره. اون تختته؟ خیلی بهمون سخت گذشت. شما زندگیمو تغییر دادی. آو، اینم سند رسمی خونه. ازتون ممنونم دوستان. شرایطی که بعضی از این خانواده توش زندگی میکنن به شدت خطرناکه و در بعضی موارد جونشون رو تهدید میکنه. این جاییه که این خانواده در حال حاضر توش زندگی میکنه. مادر خانواده میگفت که سقفشون عملاً بیفایده است. هر بار که اینجا بارون میاد کل این قسمت پر بچه‌هاش خیس میشن و نمیتونن بخوابن. از امروز به بعد این اتفاق دیگه تکرار نمیشه. ما این خونه رو برای شما ساختیم. اینم کلیدش بده. من دیگه خونه دارم. البته این تازه اولش بود. ما موفق شدیم یکی پس از دیگری برای خانواده جامائیکایی خونه بسازیم و تا زمانی که 100 تا خونه تموم نشه دست از کار نمیکشیم. ولی متاسفانه توی مقصد بعدیمون رودخونه‌ای است که هر سال 100 تا خونه رو نابود میکنه. در فصل بارونخیز این رودخونه طغیان میکنه و همه خونه‌ها و هر آدم بدشانسی که همچنان توش باشه رو با خودش میبره. یه یخچال کامل اونجا افتاده که مشخصه یه خونه رو شسته. درست میگم؟ دقیقاً. پس میگی وقتی این رودخونه طغیان میکنه ممکنه این خونه ها که یه سری خانواده توش ساکن هستن از بین ببره، ها؟ بله همینطوره. من که از رو نشه من رد بشه، چون چند کیلومتر اونورتر چند ردیف خونه جدید برای این اهالی ساختیم. شوخی ندارم. میخوایم این خونه و این خونه همچنین این خونه رو هدیه بدیم. یه عالم خونه است. پس با ماریا و دخترش شروع کردیم. رودخونه در طول فصل بارونی خونه قبلیشون رو نابود کرده بود و بدون حتی جای خواب مناسب هر روز زندگی براشون چالش برانگیز بوده. خدا کمک کرده که من قوی بمونم. خب از اونجایی که خونهشون آماده است میشه لطفاً بهشون بگی که برگردن و خونه جدیدشون رو ببینن. خب میتونین برگردین و خونه جدیدتون رو ببینید. وای خدا، خیلی ممنونم خدای زیبای من. مامان وای چقدر قشنگه. همینطور که داشتیم تو خونه میگشتیم فهمیدم که هنوز نمیدونن خونهشون رایگانه. بهشون نگفتی رایگانه؟ نه. خب میخوام خودت بهشون بگی. خب شما بابت خونه چیزی پرداخت نمیکنید. خدایا شکر. هزار تو دیوونه که زودتر نگفتی خونه رایگانه. میتونم دراز میتونی دراز بکشی. وای میخوام یکم راحت بخوابم. دلیل درست کردن ویدیوی این مدلیمون همینه. ببین چقدر خوشحالم. این خونه جدیده. از خونه جدیدت لذت ببر آقا کوچولو. شنیدین یه نوزادم دارن ولی همین تخت بچه برشون این ردیف خونه که پشت سرم هستن و خانواده‌ای که با چشم‌بند جلوشون ایستادن رو می‌بینین؟ اینا رو گروگان نگرفتیم ها. داریم همزمان به همشون خونه هدیه میدیم. همگی توجه کنین. چشم‌بنداتون رو بردارین بچرخین و خونه‌های جدیدتون رو ببینین. تبریک میگم. مجانیه. بابت خونه ممنونم جیمی. باید برم پایین. میخوام واکنشاشون رو ببینم. نظرتون در مورد خونه جدید چیه؟ ممنونم. تبریک میگم. بچه‌ها میشه بگید خونه جدیدشون رو دوست دارین یا نه؟ دوست داریم. آره خوشحالم که دوست دارین. بیاین ببینیم اینا دوستشون دارن. خیلی ممنون. مبارکتون باشه. خب رسیدیم به ردیف آخر. نظرتون در مورد خونه جدیدتون چیه؟
آره بیا اینجا، یه چیزی بهتر از عکس براتون دارم. میخوام باشون چرس فوتبال بازی کنم. چطوره؟ فوتبالت خوبه باش بازی کنی؟ آره خیلی عالی شد، چون که نه تنها داریم به اهالی منطقه خونه میدیم، بلکه این زمین فوتبال بزرگی هم بهشون هدیه میدیم. بهترین قسمتش اینه که صد تا بچه اینجا که میخوان با زمین غافلگیرشون کنم. این اولین باریه که اهالی منطقه زمین فوتبالشون رو میبینن. بیاین فوتبال بازی کنیم. بیاین از زمین فوتبال جدیدتون لذت ببرید، خوش بگذرونین. و البته زمین فوتبال جدید برای بچه‌ها باید با وسایل ورزشی همراه میشد. حتما یه عالمه تو زمین خوش بگذرونین. ولی نمیدونم زمین فوتبال کافی بود یا نه، چون بچه‌ها شروع کردن به درخواست فیستبل. خیلی خوب، اینم از فیستبل. بچه‌ها خیلی دوستش دارن. از این بعد بیشتر با خودم میبرم. خوشحالم که اینو میشنوم، چون واقعا مزه‌اش خوبه. و البته که غیر از اهالی منطقه، خانواده دیگه‌ای در سراسر ال سالوادور به خونه‌های امن نیاز داشتن، چون تو راه برگشت هر تعدادی که می‌دونستیم خونه جدید ساختیم. اما فقط به نیمه راه رسیدیم، چون اهالی این منطقه تو آرژانتین هم به کمک ما نیاز داشتن. به یکی پس از دیگری خونه ساختیم تا مطمئن بشیم تک تک بچه‌های این منطقه محل امنی برای یادگیری و رشد دارن. ولی هنوز کارمون تموم نشده بود. پس رفتیم مکزیک. اونجا بازم یکی پس از دیگری برای اهالی این مناطق خونه ساختیم. و زمانی که به مقصد بعدیمون در کلمبیا رسیدیم، با مردمی مواجه شدیم که خونه‌شون تو طوفان نابود شده بود. خانواده بعدی تو خونه مثل همین زندگی میکرد. فعل گذشته استفاده میکنم، چون گردباد خرابش کرده و مشخصه که این خونه به هیچ وجه قابل سکونت نیستن. پس برای جان و آنا یه خونه جدید ساختیم. الان فقط کافیه خونه رو بهشون تقدیم بکنیم. اصلا در جریان نیستن که قرار خونه هدیه بگیره. خیلی خوب برشون دارین. تبریک میگم. ممکنه واقعا به نظر نیاد، ولی واقعا این یه خونه است و خونه توئه. میخواین در خونه رو باز کنین؟ همشون شوکه شدن. اگه بخوام صادقانه بگم، فکر میکنم باورشون نمیشه که این خونه مال خودشونه. ممکنه چیزی نگن، ولی اشکاشون کلی حرف توش داره. تبریک میگم. مبارک باشه، مال خودتونه. خیلی بزرگه. قبل از این یه اتاق نیمه کاره داشتیم، الان یه خونه داریم. ما خونه داریم. برای جان و آنا تنها اهالی کلمبیا نبودن که به کمک نیاز داشتن. احتمالاً میتونین حدس بزنین که برای اهالی چی کار کردیم. عزیزم عاشقش نیستی؟ وای خندش قربون. این که همه ساکنین زمین حقشون یه خونه امن برای زندگی داشته باشن نباید خواسته زیادی باشه. ولی روند اهدای همه خونه اونقدرام بی دردسر نبود. زدم قفل در رو شکوندم. وسایل خونه که قرار بود بچینیم توی خونه هنوز بیرونه. خانواده همین الان رسید. روی پنجره نرده گذاشتیم، پس نمیشه از پنجره رفت داخل. نمیدونم چه خاکی باید تو سرم بریزم. نه امکان نداره. خیلی خوب بچه‌ها، خانواده رسید. فکر کنم دیگه وقت نداریم. حالتون چطوره؟ تشریف بیارین. من نمیدونم، فکر کنم قفل خراب کردم، نمیتونم درو باز کنم. میشه امتحان کنی؟ شاید فقط مغزم کار نمیکنه. چی شد؟ وایسا ببینم. چطوری بازش کردی؟ ما احمقی. خیلی خوب پسر بیاین داخل. بیاین. من تو باز کردن گفت موارد چندانی ندارم. میخواین داخل ببینین؟ بیاین. آره دیگه لازم نیست نگران خونتون باشین. و علاوه بر اون شنیدم که تنها وسیله نقلیه‌شون خراب شده. برای همین یه سورپرایز دیگه دارم براتون. یه موتورسیکلت جدید خریدیم خدمت شما. قابلی نداره. خب الان هم خونه جدید دارن، هم وسیله جابجایی. این منو به فکر انداخت. وقتی داشتیم این خونه رو هدیه میدادیم، متوجه شدم که خیلی از افراد مشکل رفت آمد داشتن. راه حلم داخل این کامیونه. بازش کنید. برای تک تک بچه‌های روستا دوچرخه گرفتیم. قابلی نداره. بعد از اینکه 99 خونه رایگان هدیه دادیم، همچنین یه خونه واسه هدیه دادن داشتیم و بالاخره خونه شماره 100. چشم بنداتون رو بردارین و خونه جدیدتون رو نگاه کنید. خیلی ازت ممنونم. مبارک باشه. تبریک میگم. خیلی ممنونم. تبریک میگم. برین نگاش کنید. از همه شرکامون که تو ساخت این خونه کمک کردن ممنونم. و ممنون از شما که اگه این ویدیو رو تماشا نمی‌کردیم نمیتونستیم 100 تا خونه بسازیم. و اگه این کانال به رشد خودش ادامه بده، امیدوارم که در آینده 1000 تا خونه بسازیم.